اگه فقط چند دقیقه وقت داری و میخوای مکالمه انگلیسی تو بهتر کنی، این ویدیو مخصوص توه. اینجا قراره با 50 تا جمله کاربردی با بی صحبت کردن تو متحول کنیم. آماده ای؟ پس بزن بریم. Be happy. خوشحال بودن. Try to be happy with what you have. سعی کن با چیزی که داری خوشحال باشی. Be careful. مراقب بودن. Be careful when you cross the street. وقتی از خیابان رد میشوی مراقب باش. Be quiet. ساکت بودن. Please be quiet during the movie. لطفاً هنگام فیلم ساکت باشید. Be yourself. خودت باش. Just be yourself in the interview. فقط در مصاحبه خودت باش. Be on time. وقت شناس بودن. Always be on time for class. همیشه به موقع سر کلاس باش. Be ready. آماده بودن. Be ready to leave at 8 a.m. ساعت 8 صبح آماده رفتن باش. Be patient. صبور بودن. You need to be patient with children. باید با بچه‌ها صبور باشی. Be honest. صادق بودن. It's important to be honest with your friends. صادق بودن با دوستانت مهم است. Be strong. قوی بودن. Be strong during tough times. در زمانهای سخت قوی باش. Be kind. مهربان بودن. Always be kind to others. همیشه با دیگران مهربان باش. Be careful what you wish for. مراقب آرزوهات باش. Be careful what you wish for. It might come true. مراقب آرزوهات باش. ممکنه برآورده بشن. Be right back. برمیگردم الان. I'll be right back in 5 minutes. 5 دقیقه دیگه برمیگردم. Be responsible. مسئول بودن. You should be responsible for your actions. باید مسئول کارهات باشی. Be confident. با اعتماد به نفس بودن. Be confident when you speak in public. هنگام صحبت در جمع با اعتماد به نفس باش. Be nice. خوش رفتار بودن. Be nice to your classmates. با همکلاسی‌هات خوش رفتار باش. Be positive. مثبت اندیش بودن. Try to be positive even in hard times. حتی در زمانهای سخت سعی کن مثبت اندیش باشی. Be prepared. آماده بودن. Always be prepared
for the unexpected. همیشه برای اتفاقات غیر منتظره آماده باش. Be aware. آگاه بودن. Be aware of your surroundings. از اطرافت آگاه باش. Be grateful. شکرگزار بودن. Be grateful for what you have. برای چیزی که داری شکرگزار باش. Be creative. خلاق بودن. Be creative in solving problems. در حل مشکلات خلاق باش. Be respectful. محترم بودن. Be respectful to your teachers. نسبت به معلم‌هایت محترم باش. Be polite. مؤدب بودن. Always be polite when talking to others. هنگام صحبت با دیگران همیشه مؤدب باش. Be generous. بخشنده بودن. Be generous to those in need. نسبت به کسانی که نیاز دارند بخشنده باش. Be safe. ایمن بودن. Be safe while driving at night. هنگام رانندگی در شب ایمن باش. Be brave. شجاع بودن. Be brave and speak the truth. شجاع باش و حقیقت را بگو. Be fair. منصف بودن. It's important to be fair in every situation. مهم است که در هر موقعیتی منصف باشی. Be open-minded. روشن فکر باش. Be open-minded when hearing new ideas. هنگام شنیدن ایده های جدید روشن فکر باش. Be humble. فروتن بودن. Be humble about your achievements. درباره دستاوردهایت فروتن باش. Be a good listener. شنونده خوبی بودن. Be a good listener in conversations. در گفتگوها شنونده خوبی باش. Be that as it may. با این حال. Be that as it may, we still have to try. با این حال ما هنوز باید تلاش کنیم. Be right. درست بودن. You may be right about the weather. شاید درباره هوا درست بگی. Be wrong. اشتباه بودن. I think you might be wrong this time. فکر می کنم این بار اشتباه می کنی. Be over. تمام شدن. The show will be over at 9 p.m. برنامه ساعت 9 شب تمام می شود. Be off. خاموش بودن، تعطیل بودن. The lights will be off at 10 p.m. چراغ‌ها ساعت 10 خاموش می شوند. Be up. تمام شدن، بیدار بودن.
Time is up. وقت تمام شد. Be back. برگشتن. I'll be back soon. به زودی برمیگردم. Be in touch. در تماس بودن. Let's be in touch after the meeting. بعد از جلسه در تماس باشیم. Be under control. تحت کنترل بودن. Everything is under control now. الان همه چیز تحت کنترله. Be amazed. شگفت‌زده شدن. You'll be amazed by the results. از نتایج شگفت‌زده خواهی شد. Be cold. سرد بودن. It can be very cold in the mountains. در کوه‌ها میتونه خیلی سرد باشه. Be my guest. راحت باش. بفرما. Can I sit here? Be my guest. میتونم اینجا بشینم؟ بفرما. Be in love. عاشق بودن. They seem to be in love with each other. به نظر میرسه که عاشق هم هستن. Be on the safe side. جانب احتیاط را گرفتن. Take an umbrella to be on the safe side. برای احتیاط یک چتر با خودت ببر. Be in trouble. در دردسر بودن. He is in trouble with the police. او با پلیس در دردسر افتاده است. Be at risk. در معرض خطر بودن. Smokers are at risk of many diseases. سیگاری‌ها در معرض بسیاری از بیماری‌ها هستند. Be sick. بیمار بودن. She couldn't come because she was sick. او نتوانست بیاید چون بیمار بود. Be in pain. درد داشتن. After the surgery, he was in a lot of pain. بعد از عمل درد زیادی داشت. Be fun. سرگرم کننده بودن. This game is really fun to play. این بازی واقعاً سرگرم کننده است. Be all for it. کاملاً موافق بودن. If you want to go camping, I'm all for it. اگه میخوای بریم کمپ، من کاملاً موافقم. Be the judge. قضاوت کردن، داوری کردن. You saw what happened. You be the judge. تو دیدی چی شد. خودت قضاوت کن. اگر میخوای بیشتر یاد بگیری، این ویدیو رو هم از دست نده.